تیتر اول امشب سخنان متناقض مقام‌های ایران درباره داروهای کشف شده در عراق. چطور 19 کامیون دارو از ایران به عراق قاچاق شد؟ بربریت در پاریس. چطور یک افراطگرای اسلامی در قلب اروپا سر معلم تاریخ را از تنش جدا کرد؟ و شاخه‌های اینستاگرامی زیر ذره‌بین، از کیم کارداشیان تا دنیا جهانبخت، چقدر اینفلوئنسرها روی زندگی ما تأثیر می‌گذارند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. مدیر کل نظارت بر داروی سازمان غذا و دارو در ایران میگه گفته‌های مقامات عراقی درباره قاچاق دارو از ایران به عراق در حد ادعاست و سند و مدرکی ندارند. این در حالی که مقامات عراقی با نمایش داروهای قاچاق به عراق در رسانه‌ها گفتن ارزش این داروها صدها هزار دلار برآورد میشه. پنجشنبه اداره اطلاعات ارتش عراق در استان دیاله از کشف 19 کامیون داروی قاچاق از ایران خبر داده بود. کمی بعد از انتشار این خبر، مشاور وزیر بهداشت ایران گفته قاچاق دارو و شیر خشک از ایران به کشورهای دیگه به دلیل گرانتر بودنشون در اون کشورها همیشه سابقه داشته. در طول نیم ساعت آینده تیمی از کارشناسان و خبرنگاران ما رو برای این خبر و خبرهای دیگر همراهی میکنن. اول از همه بریم به اربیل عراق. همکارم تروسکه صادقی با ماست. تروسکه، داستان از چه قراره؟ مسئله قاچاق دارو از ایران به عراق مسئله جدیدی نیست. بارها اینجا در خبرگزاری ها میبینیم که یعنی از کشف محموله دارویی صحبت میشه، از ایران وارد عراق شده. اما در این مورد بیانیه وزارت دفاع عراق بود که گفته بود این یکی از بزرگترین یعنی محموله های دارویی بوده که از ایران به عراق وارد شده و اونا کشفش کردن. مقامات بهداشتی هم اقلیم کردستان و هم عراق تایید کردند که این داروها قاچاق شده، اما سوال کردیم از اونا، از نوع دارو نگفتند که آیا ساخت ایران بوده یا داروها خارجی بودن. در هر صورت مسئله دیگری که وجود داره اینه که مقامات گمرکی در اقلیم کردستان هم تایید کردند که به تعداد بسیار زیادی بارها از راه قاچاق دارو وارد عراق میشه و نمیتونن اون رو کنترل بکنن. برای عراق هم همینطوره. از داروخانه ها هم سوال کردیم، اونا هم تایید کردند که بعضی از این داروها مخصوصا اونایی که برای اینترنال دیزیزز استفاده میشن از ایران وارد میشن، اما خواهان زیادی هم ندارن، خریدار زیادی ندارن در مقابل با داروهای خارجی و داروهای ترکیه اینجا. ممنونم از تو تروسکه صادقی، همکارم از اربیل عراق با ما. این بحث رو ادامه بدیم با حسن منصور، اقتصاددان از برنموت. آقای منصور، من میتونم بفهمم که اگر یک تاجر یا حتی یک کسب و کار کوچکی در ایران دارو داشته باشه میتونه حساب بکنه که خب این دارو با سوبسید دولتی است، من اگر اینو در عراق بفروشم سودآور خواهد بود. حالا بحث اخلاقیش نیست، از نظر تجاری ممکنه مفهوم باشه، اما 19 تا کامیون چیزی نیستش که یک تاجر عادی بتونه این رو از ایران به عراق ببره، درسته؟ بله، عرض سلام قربان. این پرسش کاملا موجه است. ببین، اصل قضیه این است که وقتی اختلاف قیمت به هر علتی بین دو تا همسایه مرز وجود داشته باشه، انگیزه نیرومند برای قاچاق پدید میاد. یعنی مثلا بنزین وقتی در کشور همسایه هر لیتری حدود $1 و اندش بالاتره، در ایران وقتی 1000 تومان باشه 20 برابر این تفاوت سبب میشه که حتی قاچاقگرها جون خودشون روش داوبندی بکنن، شرطبندی بکنن و قاچاق انجام بدن. منتها قضیه وقتی جدی می شود که این قاچاقگر پشتش به حمایت حاکمیتی گرم باشه و قاچاق کوچیک نکنه. یعنی مسئله قاچاق کردن 19 کامیون دارو، این سوال بسیار بزرگی است که باید مسئولان کشور بهش جواب بدن. کدوم داروخانه میتواند این همه دارو رو فروخته باشه؟ دارو مگر بدون نسخه فروخته میشه؟ چگونه است که در راه کنترل نمیشه؟ بارنامه این کامیون ها در گمرک چگونه رسیدگی شده؟ همه اینا مسائلی است با پرسش های دیگه و این نشون میده که در این قاچاق مثل بسیار از قاچاق های دیگر قدرت های حاکمیتی دستشون تو کاره. ممنونم از شما حسن منصور، اقتصاددان از برنموت.
دعوا بر سر نقش شبکه‌های اجتماعی در انتخابات آمریکا به شدت بالا گرفته. خیلی از جمهوری‌خواهان به اینکه خبرهای مربوط به پسر جو بایدن در شبکه‌های اجتماعی سرکوب و در رسانه‌های جریان اصلی نادیده گرفته شده معترضند. ماجرا از اونجا شروع شد که نیویورک پست که یکی از پرتیراژترین نشریه‌های آمریکاست مطلبی منتشر کرد که در اون ادعا شده بود پسر جو بایدن برای فراهم کردن دسترسی تاجری اوکراینی به پدرش به اصطلاح کارچاخ بوده. منبع نیویورک پست هارد دیسک هانتر پسر جو بایدن بوده که ظاهراً برای تعمیر داده بوده به جایی و از همونجا همین اطلاعات و هم تعدادی عکس درز کرده. قابل پیش بینی بود که خبری این چنینی خیلی سریع در آمریکا داغ بشه، اما توییتر در اقدامی نادر امکان انتشار این مطلب رو برداشت و حتی حساب نیویورک پست رو هم مسدود کرد. ببینید این دیگه شارح یا یک حساب ناشناس دیگه نیست، بحث دخالت روشن در انتشار مطلب یکی از معروف‌ترین نشریات آمریکاست. همین باعث واکنش‌های زیادی شده تا جایی که حتی سناتور تد کروز خواستار احضار مدیر توییتر به مجلس سنا شده. به خصوص بعد از انتخابات قبلی آمریکا انتقادات زیادی به شبکه‌های اجتماعی برای نقششون در کمک به انتشار اخبار دروغی مطرح شده. تا قبلش به طور سنتی مگر در موارد جدی مثل کودک‌آزاری یا انتشار محتوای دارای حق مالکیت معنوی معمولاً این شبکه‌های اجتماعی خیلی دخالتی نمی‌کردند. بعضی ها میگن این مسئولیتی هم که توییتر و فیسبوک و گوگل و دیگران ازش استفاده میکنن به خاطر همینی که از نظر قانونگذار اینها پلتفرمن نه نشریه. حالا اما دارن پاشونو وارد گریم کار سردبیری هم میکنن. برای همین ترامپ و بعضی دیگه میگن باید با اینها هم مثل نشریات برخورد کرد و برای محتوایی که منتشر میکنن مسئول باشن. هرچند واقعیت اینه که در آمریکا نشریات هم آزادی بسیار زیادی دارن و به ندرت به خاطر دروغ و افترا میشه نشریه‌ای رو در دادگاه شکست داد. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ماست. آقای آرامش، وقتی طرفداران آقای ترامپ میگن که رسانه‌ها علیه ما هستن، شبکه‌های اجتماعی لیبرال هستن، معمولا پاسخ اینه که نه، ببینید همه جور خبری هست. ولی اینکه توییتر بیاد مطلب نیویورک پست که یکی از 4 نشریه پرتیراژ در آمریکاست رو به این شکل سانسور بکنه، تایید همون حرفای آقای ترامپ اینطور نیست؟ ببینید این قضیه توییتر هم عملی است مذموم و هم مدیریتی بد. ببینید از اول این بحث رو باید بشکافیم که در قانون اساسی و در قانون فدرال ایالات متحده کمپانی های خصوصی، حالا فیسبوک میخواد باشه، میخواد توییتر باشه یا میخواد اون کارآفرین شما باشه، شما در یک کمپانی مثلا میگم پیتزا فروشی کار میکنید، شما حق آزادی بیان اونجا رو ندارید نسبت به اون چیزی که قانون اساسی تعیین میکنه. قانون اساسی میگه که حکومت نمیتونه بیاد شما رو در زندان بندازد به خاطر آزادی بیان. پس این رو در نظر داشته باشید. یعنی از این جهت هنوز از لحاظ قانونی توییتر، فیسبوک، گوگل و غیر و ذالک میتونن سانسور بکنن به خاطر اینکه اینها کمپانی خصوصی هستن. اما سوال اینجاست، یک کمپانی مثل توییتر که عملاً دارد به میلیون ها میلیون نفر اگر نه به میلیاردها اخبار میرساند، یک حالت به قول معروف سوشال میدیا اونها هست، یک وسیله دست جمعی اونها هست، آیا این به عنوان یک نشریه و به عنوان یک خبررسان جمعی حساب میشه یا خیر؟ نکته سوم، یک نشریه مثل نیویورک پست، نیویورک تایمز نیست، اینو مردم لطفاً مخاطبین با اون نیویورک تایمز به قول معروف این تمییز رو ببینن، اما بالاخره نیویورک پست هم یک نشریه هست. اگر نیویورک پست نتوانست در توییتر اون اخبار خود را منتشر بکند، بالاخره نشریه هست بسیار کثرت الانتشار و میتونه در جای دیگه نظر خودش منعکس بکند. اما به نظر من مدیریت این قضیه و کلا سیاست داخلی توییتر الان چیزی شده که برای اینها یک بار گرانی است و الان توییتر داره هزینه این رو میده. در مجموع اگر حساب بکنیم اینجا بازنده توییتر بوده، نه آقای ترامپ، نه نیویورک پست و نه اخبار ضد آقای بایدن. ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان کارشناس امنیت ملی از لندن بود. خبر از آمریکا بود. اجازه بدید بریم به شیکاگو، جایی که به نظر میاد تعداد قابل توجهی از مخالفان آقای ترامپ در حال تظاهرات هستند. تظاهرات علیه نامزدی خانم امی کونی بارت هست برای دیوان عالی ایالات متحده آمریکا. بسیاری از معترضان نگران اون هستند که خانم بارت قوانینی رو که در سالهای گذشته به نفع زنان و همجنسگرایان بوده ممکنه اگر دوباره به دیوان عالی بره در واقع اونها رو تغییر بده با آنچه که پیش از این رأی ها در دسترس بوده. تصاویر زنده دیگری هم داریم تا لحظات دیگر خواهد آمد از اسرائیل
برای چندمین هفته، فکر میکنم هفته 15 یا 16 هست الان که تظاهر کنندگان علیه آقای نتانیاهو روبروی خونه او در نزدیکی میدان پاریس جمع میشن و علیه او شعار میدن و تظاهرات میکنن. میبینید جمعیت قابل توجهی هست در اورشلیم. و خبری که اروپا رو در شوک فرو برده، یک معلم مدرسه در حومه پاریس توسط یک اسلامگرای افراطی که شاهدان میگن فریاد الله اکبر سر میداده سر بریده شد. گفته شده این معلم تاریخ در بحث آزادی بیان در کلاسش تصاویری از کاریکاتورهای پیامبر مسلمانان رو در هفته‌نامه شارلی ابدو نشون داده بود. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه این اتفاق رو یک حمله تروریستی اسلامگرایانه توصیف کرده. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما از پاریس با ماست با جزئیات بیشتر. نیلوفر. برای این حمله خیلی تکان دهنده بوده در قلب اروپا، همونطور که گفتی، به دلیل اینکه یک نفر سر بریده میشه تنها به خاطر اینکه آموزش میداده آزادی بیان رو در کلاسش و همینطور کاریکاتورهایی رو نشون داده که از نظر بعضی‌ها توهین‌آمیز بوده. داستان از اینجا شروع شده که توی هفته‌های گذشته پدر یکی از دانش آموزان این معلم ویدیوهایی رو منتشر کرده، در اون توضیح داده که در سر کلاسش این معلم دانش آموزان مسلمان رو ازشون خواسته کلاس رو ترک کنن یا روشون رو اونور کنن، چون چیزی که میخواسته نشون بده اونها رو شوکه میکنه. بعد از اون چندین ویدیوی دیگه منتشر کرده، اسم این معلم رو گفته، آدرس این مدرسه رو داده و در نهایت این کاری که انجام داده منجر به قتل این معلم تاریخ و جغرافیا میشه. اتفاقی که حالا باعث شده 9 نفر بازداشت بشن برای بررسی‌های بیشتر، واکنش‌های بسیاری در خود فرانسه برانگیخته. این اتفاق همزمان شده با زمانی که بعد از 5 سال دادگاه متهمان حمله به نشریه چارلی ابدو در فرانسه در جریانه و به مناسبت اون همین نشریه دوباره یک سری از کاریکاتورها رو منتشر کرده که باعث این شده که حملاتی به اعضای این نشریه دوباره نشونه گرفته بشه و از طرف دیگه حالا مقام‌های فرانسوی هم میگن سطح تهدیدات حملات تروریستی در فرانسه یک بار دیگه به شدت بالا رفته. ممنونم از نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما در پاریس. اجازه بدین این بحث رو ادامه بدیم. تینوش نظمجو مترجم و ناشر از پاریس با ماست. آقای نظمجو، برای بسیاری حتی اینجا در اروپا واقعا جای تعجب هستش که به خاطر یک کارتون چندین ساله می‌بینیم فرانسه شاهد خشونت‌های این چنینی هست و سربریدن وسط قلب اروپا در پاریس چیزی نیستش که آدم‌ها باهاش به راحتی بتونن کنار بیان. بله، فکر میکنم که این اتفاقیه که حالا مشکلاتی هستش در واقع که با هم آزادی بیان وجود داره و معنی آزادی بیان در واقع در دنیایی که حالا میتونه دنیای مسلمان یا شرق باشه و دنیایی که حالا دنیای غرب، نگاهی که بهش داریم و نگاهی که به خصوص فرانسوی‌ها دارن، یعنی که کوتاه نمیان در واقع توی یه همچین بحثی که بحث آزادی بیانه. یعنی فرانسه فکر میکنم به عنوان کشوری که در واقع به هر حال گهواره دموکراسی بوده با انقلاب فرانسه و تمام در واقع حرکات مهم از اینجا در واقع آغاز شده از 200 سال پیش، یک سری در واقع پرنسیپ هایی داره که اون پرنسیپ ها حالا توی به عنوان شعار در واقع توی فرانسه حک شده، یعنی آزادی، برابری و برادری. و خب خیلی ها در این کشور خون دادن به خاطر این ارزش ها و برای اینکه به اینجا برسیم و فکر میکنم به همین دلیل هم هستش که در واقع کنار نمیاد، با خیلی چیزها به این صورت کنار نمیاد. یعنی این تفکری که بخواد آزادی بیان رو در واقع به خاطر یه زورگویی، به خاطر اینکه بگیم که قانون جنگل باشه و کسی بیاد بترسونه آدم‌های دیگر رو و نتونن حرفاشون رو بزنن، در واقع کنار نمیان. کما که داشتم میخوندم که اولا که یک شنبه یک تظاهرات بزرگی همین فردا قراره در پاریس در واقع برگزار بشه و برای اینکه در واقع همبستگی خودشون رو نشون بدن که نمیترسن، مثل همون اتفاقی که در ژانویه 2015 بعد از حمله به شارلی ابدو افتاده بود، مجله شارلی ابدو، و اینکه میگم بعد از اون در واقع بعد از اتفاقی که افتاد اتفاقا تصمیم گرفتن معلم‌ها که باز در کلاسشون این کاریکاتورها رو نشون بدن و توضیح بیشتری بدن. در واقع میشه گفت این حمله در واقع واکنش برعکس رو نشون داد. یعنی فکر می‌کنم این کاریکاتورها دیگه تا برای همیشه توی برنامه در واقع مدرسه‌های فرانسوی حک شده و هر سال دربارش حرف بزنن. ممنونم از شما تینوش نظمجو مترجم و ناشر از پاریس با ما.
اجازه بدید بریم به بیروت پایتخت لبنان. تصاویر زنده خواهیم داشت تا لحظات دیگر اگه از نظر فنی به دستمون برسه. بله، تصاویری که می‌بینیم مربوط به لحظات قبل هست. در خیابان‌های مرکزی این شهر صدها نفر در اولین سالگرد اعتراضات لبنان با در دست داشتن پرچم کشور راهپیمایی کردند. همزمان مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا هم در توییتی نوشته 1 سال پیش مردم لبنان به خیابون اومدن و خواستار اصلاحات، مدیریت بهتر و پایان فساد گسترده شدن که به گفته او ظرفیت عظیم لبنان رو از بین برده. در انگلیسی بهشون میگن اینفلوئنسر و در فارسی بیشتر با شاخ میشناسیمشون. مثلا میگیم فلانی شاخ اینستاگرامه. تا همین چند وقت پیش شاخ و اینستا مفهوم‌های جدید بودن، اما حالا نه تنها بخشی از زندگیمون که بعضی وقتا مرجع تصمیم گیری برای ماها شدن. امشب شاخهای اینستاگرام رو زیر ذره بین میبریم. کیم کارداشیان تا الان تو اینستاگرام 188 میلیون فالوور داره، بیشتر از 2 برابر جمعیت ایران. صدف بیوتی نزدیک به 3 میلیون و مثلا محمد امین کریمپور نزدیک 5 میلیون فالوور داره. شما چند تا فالوور دارید؟ اصلا فالوور داشتن به چه کاری میاد؟ واقعیت اینه که تعداد فالوور یکی از معیارهایی که مشخص میکنه شما چه اندازه شاخید یا در واقع چقدر تاثیرگذارید، که همون معنی اینفلوئنسره. این روزها واژه اینفلوئنسر بیشتر با بازاریابی گره خورده. شاید باورتون نشه، اما مثلا کایلی جنر برای هر پست نزدیک به $750,000 پول میگیره. اگه حقوق یک کسی سالانه $75,000 باشه، 10 سال حقوق اون بنده خدا مساویه با یه پست چند ثانیه‌ای اینستاگرامی اون. قبل از رسانه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و توییتر، اینفلوئنسرها به سلبریتی‌های رسانه، بازیگرا و ورزشکارا محدود بود. اما حالا فضا بازتر شده و یکی به صرف اینکه توی اینستاگرام آرایش کنه یا غذا بخوره یا کارهای عجیب و شاید مسخره کنه، ممکنه کم کم یا حتی یک شبه معروف بشه. مثل دنیا جهانبخت که ادعا کرد دوست دختر ساسی مانکنه و به خاطر اون دست به خودکشی زده. حتما ویدیو شادتون هست. پستش یه شبه همه جا منتشر شد و مشهورش کرد. حالا 9 میلیون، درسته 9 میلیون نفر فالوور داره. اینفلوئنسرها رو میشه با رویکردهای مختلف طبقه بندی کرد. مثلا از نظر تعداد فالوور معمولا به 4 گروه مگا، ماکرو، میکرو و نانو تقسیم میشن. نانو رو به کمتر از 1000 نفر و مگا رو بیشتر از 1 میلیون نفر میگن. در واقع ممکنه کسی کمتر از 1000 تا فالوور داشته باشه اما تاثیرگذار باشه و شرکت‌های بازاریابی بهش رجوع کنن. یا مثلا یه سلبریتی با صدها میلیون فالوور ممکنه تاثیر کمتری برای ترغیب بقیه برای خرید محصولات آرایشی داشته باشه تا یه میکرو اینفلوئنسر که کارش رو تبلیغ محصولات آرایشی متمرکز کرده. درآمد اینفلوئنسرهای ایرانی هم البته به تومن دست کمی از خارجی ها نداره و گاهی تا 50 میلیون تومن هم میرسه. بچه‌ها سلام، من برگشتم با یک ویدیوی دیگه. امروز من اومدم با 2 تا محصول پوستی جدید که این 2 تا محصول کلاً 2 تا چیزی هستن که شما به هر حال باید توی روتین پوستیتون داشته باشین. چه میخواد 18 سالتون باشه، چه میخواد 80 سالتون باشه، چه میخواد پوستتون چرب باشه، خشک باشه یا حساس باشه یا هر چیزی که میخواد باشه، شما باید از شوینده پوست و از آبرسان استفاده کنید. اما شاخه‌های رسانه‌های اجتماعی کم کم به مراجع ما تبدیل شدن. به گفته شرکت تراکر که کارش واسطه‌گری بین اینفلوئنسرها و شرکت‌های بزرگه، 72% از این شرکت‌ها بخش قابل توجهی از بودجه تبلیغاتیشون رو به اینفلوئنسرها اختصاص میدن. لزوماً هم تمرکز بر یک محصول خاص نیست، بلکه از اینفلوئنسرها استفاده میشه تا عادت خرید شما رو عوض کنن یا موجی نو برای دسته‌ای از محصولات و خدمات به وجود بیارن. یه مثالش گل کردن فروش کریستال‌های تخم مرغی شکلی بود که ادعا میشد برای واژن زنها مفیده و طرز کارش این بود که باید اون رو درون واژن گذاشت. چرا گل کرد؟ با تبلیغ شرکت گوپ. حالا این شرکت مال کی بود؟ مال بازیگر هالیوود گونت پالترو. $60 قیمت هر دونه بود. بلافاصله دکترهای متخصص زیادی مقاله نوشتن که استفاده از اینها خطرناکه. شرکت گوپ و مالکش $145,000 به خاطر ادعاهایی که در مورد این تخم مرغ‌ها کرده بودن جریمه شدن. یا قضیه تبلیغ شربت گیاهی بهنوش بختیاری برای ویروس کرونا رو که احتمالاً خیلی‌هاتون دیدید.
مثلا همین ویروس وحشتناکی که به نام کرونا هستش همه رو درگیر کرده، یک سری محصولاتی هست که عصاره گیاهیه، کاملا بر پایه گیاه درست شده و طب سنتی به شکل پک‌های 30 روزه و همینطور 30 روزه برای ریه، 40 روزه واسه کبد تولید شده که شما میتونید کبد شما از بین ببرید. با تقویت ریه ها و سیستم ایمنی بدن شما میتونید از بیماری‌های تنفسی، نمیدونم بیماری کبد شب پیگیری کنید، پیشگیری کنید. همه اشتباه ببخشید. فالوور بیشتر اعتبار بیشتری برای سلبریتی ها میاره و اینفلوئنسرها کم کم قدرت شکل دهی به افکار عمومی رو پیدا میکنن و دامنه نفوذشون از تبلیغ یک محصول فراتر میره و حتی بدون اینکه بخوان میتونن نوع خاصی از شیوه زندگی یا تفکر رو القا کنن. توی ایران این موضوع کمی با بقیه دنیا البته فرق میکنه. از روشنفکرها که سطحی شدن موضوعات در دست اینفلوئنسرها رو مورد نقد قرار میدن که بگذریم به دولت میرسیم. اینفلوئنسرها در ایران با موضع دولت راه میان و برخلاف مواضع سیاسی فرهنگی حرفی نمیزنن یا قربانی خط و نشون کشیدنها و قوانین دولت میشن. مثلا مائده حجبری، دختری که به جرم رقصیدن کارش به بازداشتگاه کشید. گاهی هم افراد قدرتمند و صاحب نفوذ ازشون سوء استفاده میکنن. این البته محدود به ایران هم نیست. مثلا تتلو که یک بار برای اصلاح طلبها تبلیغ کرد و یک بار هم برای اصولگراها. البته ببینید پرچم ایران رو دارم، مادرم رو دارم و پایبند به یه قلب و یه کلید پروردگار. منظورش اینه که ما میتونیم دوست داشته باشیم همدیگه رو، ولی عشق از اون کلیدایی که باز میکنه دیگه، از اون کلیدایی که دست ماست، نه از این کلیدای الکی. دلم با اسلام، دلم با آقاست، دلم با حاج آقاست، دلم با امام حسین نمونه، به خاطر اینکه من از بچگی مدعی امام حسین بودم، زنجیر میزدم. به نظر میرسه اینفلوئنسرها فارغ از اینکه در موضوعی متخصص باشن یا نباشن، برای خیلی ها به مرجع تبدیل شدن. در زندگی روزمره خیلی از ما حاضرن و شاید بدون اینکه متوجه بشیم بهشون اقتدا میکنیم. از حضور در سایت‌های شرط بندی بگیرید تا خرید چیزهایی که احیانا لازم نداریم و انجام دادن کارهایی که همیشه نه سودی برای ما داره و نه سودی برای جمع. خلاصه گاهی حتی به جای ما فکر میکنم باید مواظب باشیم این صفحه ها هیپنوتیزممون نکنن و اینکه رابطمون با واقعیت رو خیلی راحت به دست اینفلوئنسرها یا همون شاخه‌های اینستاگرامی نسپاریم. تصاویر زنده داریم از ایالت پنسیلوانیا، شهر ریدینگ. مایک پنس، معاون رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا، لحظاتی پیش وارد این شهر شده. ایالت پنسیلوانیا یکی از اون ایالت‌های مردد و کلیدی هست که در روزهای گذشته تقریباً همه نظرسنجی‌ها نشون میده که در اونجا آقای بایدن فعلا از رئیس جمهوری آمریکا جلو هست. برای همین هست شاید که معاون رئیس جمهوری آمریکا وقت و انرژی زیادی رو داره در پنسیلوانیا خرج میکنه تا در این فرصت کوتاه باقی مانده تا 13 آبان که انتخابات ریاست جمهوری آمریکا برگزار خواهد شد بتونه رأی‌های بیشتری رو در ایالت‌های کلیدی و مردد مثل همینجا در پنسیلوانیا برای رئیس جمهوری آمریکا جذب کنه. ایالت‌های دیگری هم مثل فلوریدا، مثل میشیگان و مثل ویسکانسین در روزهای پیش رو بسیار حائز اهمیت خواهند بود. تصاویر زنده رو می‌بینید از ایالت پنسیلوانیا، جایی که مایک پنس، معاون دونالد ترامپ، در حال صحبت در بین طرفداران رئیس جمهور آمریکا است. آمریکا و ارمنستان امروز یک بار دیگه آذربایجان و ارمنستان امروز یک بار دیگه همدیگر رو به نقض آتش‌بس محکوم کردن. باکو میگه 13 غیر نظامی در حمله موشکی ارمنستان به شهر گنجه کشته شدند. از اون طرف ایروان هم آذربایجان رو به ادامه بمباران مناطق مسکونی قره‌باغ متهم میکنه. این در حالی که با میانجیگری روسیه این دو کشور شنبه پیش در مسکو توافق آتش‌بس امضا کرده بودند. مصدق پارسا، خبرنگار ما از مسکو، با ماست با جزئیات بیشتر از آنچه که در قره‌باغ در جریانه. یک هفته بعد از این که آذربایجان و ارمنستان در مسکو پیمان آتش موقت امضا کردند، درگیری‌ها در این منطقه حالا شدت خیلی بیشتری هم گرفته و امروز هر دو طرف همدیگر باز به نقض آتش‌بس متهم کردند و البته خبرهایی هم از پیروزی‌های جنگی خودشان دادن. همونطور که آذربایجان با نشر یک ویدیو از اینکه سامانه دفاع ضد موشکی S-300 ارمنستان
منهدم کرده خبر داد. همچنان گفت که یک سامانه ضد موشکی S-125 ارمنستان هم امروز از سوی آذربایجان منهدم شده. همچنان گفتند که به عملات ارمنستان به شهر گنجه پاسخ خواهند داد. اون طرف هم ارمنستان مدعی است که در این جنگ پیروزی هایی داشته، از جمله اینکه امروز اعلام شد 3 هواپیمای بدون سرنشین ارتش آذربایجان را منهدم کردند و هر دو طرف دارن پیام های مختلفی در مورد پیروزی های جنگی خودشان میدن و این سبب شده که جامعه جهانی هم از اونا بخوان که به آتش بس تن بدن و آمریکا و روسیه هم اعلان کردن که موضعشان در این مورد خیلی نزدیک به هم هست. ممنونم از تو مصدق پارسه، خبرنگار ما از مسکو پایتخت روسیه. با ما به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اشاره بکنم که این برنامه رو میتونید تا دقایق دیگر روی یوتیوب ببینید و تا ساعتی دیگر با زیرنویس فارسی و به چند زبان دیگر هم میتونید اون رو دوباره ببینید. ممنون از همراهیتون تا فردا و برنامه بعدی. بدرود.